مرد زندار چه حرفایی به دوست دخترش میگه؟ هیچ وقت برات سوال شده چرا یک مرد زندار باید به یک دختر غریبه بگه تو با بقیه فرق داری؟ واقعاً اون مرد عاشقه یا داره نقش بازی میکنه؟ برام بنویس نظرت چیه؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنی. توی اینستاگرام روزانه کلی نکته کوتاه و جذاب میذارم. اونجا هم منتظرت هستم. لینک رو براتون گذاشتم. همتون رو دوست دارم. حرف اول، من و زنم سالهاست رابطه نداریم. اگه رابطه ندارید پس چرا جدا نشدید؟ چرا هنوز همخونه اید؟ چرا هنوز با هم سفر میرید؟ یا چرا هنوز توی عکسای خانوادگی هستی؟ این جمله بیشتر از این که نشونه درد باشه یه ابزار برای قربانی سازیه. مرد داره نقش یک زندانی مظلوم رو بازی میکنه تا دل طرف مقابل رو به دست بیاره. یه آقایی تو مشاوره میگفت من میخوام جداشم، ولی دختره به هم گفت تا جدا نشی باهات رابطه نمیگیرم. خب مجبور شدم دروغ بگم که داریم طلاق میگیریم. این یعنی حتی خودش هم میدونه اگر حقیقتو بگه ممکنه اون دختر دل نبنده، پس به دروغ متوسل میشه. حرف دوم، تو با همه زنایی که تا حالا شناختم فرق داری. وای، این جمله خیلی قشنگه، اما دقیقاً همون چیزیه که اکثر زنا رو فریب میده. چون ماها دلمون میخواد خاص باشیم، متمایز باشیم، بهتر از بقیه باشیم و این جمله دقیقاً اون نقطه حساس روانی رو نشونه میگیره. ولی واقعیت اینه اگه واقعاً تو فرق داری پس چرا نمیره دنبال جدا شدن و ساختن یه زندگی واقعی با تو؟ چرا فقط در حد پیام، رابطه پنهونی یا دیدارای کوتاه باقی میمونه؟ حرف سوم، اگه زودتر میشناختمت هیچ وقت ازدواج نمی کردم. این جمله همزمان هم اغواگره هم بی‌مسئولیتی محضه، چون یعنی همه اشتباهات زندگیشو انداخته گردن زمان، سرنوشت یا اتفاقات، بدون اینکه خودش مسئولیت انتخابش رو به دوش بکشه. این جمله رو معمولاً وقتی میگه که تو داری شک میکنی یا میخوای رابطه رو قطع کنی، چون با گفتن این جمله تو رو به خیال خوش وصل میکنه، خیال این که تو اون نفر درست زندگی هستی که دیر پیدات کرده. ولی باور کن اگه واقعاً به تو با عنوان نفر درست نگاه میکرد برای داشتن تو یه حرکتی میزد، نمیمون وسط زمین و آسمون. قبل از ادامه ویدیو پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی میکنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. حرف چهارم، تو منو نجات دادی. این جمله خیلی احساسی و عمیقه. مرد وقتی این جمله رو میگه میخواد تو رو تبدیل بکنه به یه ناجی یا قهرمان، کسی که مسئول احساساتشه. و اگه تو یه آدم دلسوز، همدل یا احساسی باشی خیلی سریع وابسته میشی، چون فکر میکنی واقعا نقش مهمی تو زندگی اون مرد داری. ولی پشت این جمله معمولاً یه نیاز شدید، یه حمایت عاطفی و جنسی پنهانه، نه یه تصمیم واقعی برای رابطه سالم. حرف پنجم، من فقط به خاطر بچه ها موندم. باز هم یک جمله به ظاهر قشنگ و فداکارانه، اما واقعیت اینه که اکثر مردایی که این جمله رو میگن هیچ تلاشی برای حل مشکلات یا ساختن یه زندگی شفاف نمی کنن.
نه با زنشون صادقن نه با دوست دخترشون، فقط گیر کردن و دارن هر دو طرف رو معلق نگه میدارن. و واقعا دردناکتر از این نمیشه که تو نقش نفر دوم رو بازی کنی، در حالی که اون هنوز تصمیم نگرفته با زندگیش چه کار میخواد بکنه. یه خانمی تو مشاوره میگفت من با یک آقای متأهل 8 ماه بودم، همه چی عالی بود، قرار بود طلاق بگیره، ولی یه روز یهو غیبش زد. بعد از چند وقت دیدم با زنش رفته شمال مسافرت. زیر عکساش نوشته خانواده یعنی همه چی. ببین درد داره، چون ما آدما وقتی به کسی دل میبندیم نمیخوایم باور کنیم ممکنه فریب خورده باشیم. این جمله ها فقط بازی با کلمات نیستن، تکنیک های روانی هستن. مردی که نمیخواد تعهد بده ولی نمیخواد از رابطه پنهونی هم بگذره، از این جمله ها استفاده میکنه تا تو رو نگه داره بدون اینکه چیزی بده. بذار یه مثال از یه آقا هم بزنم. یه آقایی تو دایرکت برام نوشت من زن دارم ولی یه دختری هست که احساس میکنم روحمو لمس میکنه. بهش گفتم تو فرشته‌ای، گفت تو زن داری. گفتم زنم فقط همخونه است، شریک روح من تویی. ولی حالا اونم عقب کشیده. من موندم با یه دل پر. وقتی ازش پرسیدم اگه انقدر عاشقشی چرا زنتو طلاق نمیدی؟ گفت خیلی سخته، مامانم ناراحت میشه، جامعه نمیپذیره و 1000 تا بهونه دیگه. پس مشکل عاشق بودن نیست، مسئله اینه که خیلیا فقط دنبال تجربه احساسات بدون تعهد هستن. حالا سوال اصلی اینه وقتی این حرفا رو از یک مرد شنیدی باید چه کار کنی؟ اول حواست به تکرار جمله ها باشه. اگه دیدی یک مرد یک جمله رو بارها داره تکرار میکنه، بدون داره باهاش ذهن تو شرطی میکنه. دوم به عمل نگاه کن نه حرف. اگه گفت میخواد جداشه، آیا پرونده طلاق باز کرده؟ اگه گفت با تو راحته، آیا رابطتون علنیه یا پنهونی؟ سوم نذار احساساتت ابزار سوء استفاده بشه. تو مسئول نجات کسی نیستی که خودش نمیخواد نجات پیدا کنه. و مهمتر از همه یادت نره اگر تو نقش یک دختر پنهونی توی زندگی یک مرد باشی، خیلی وقتا قرار همین پنهون بمونی، چون اگه قرار بود علنی بشی تا حالا شده بودی. قبل از ادامه ویدیو پلیلیست شناخت زنان رو به شما معرفی میکنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. بعضی حرفا فقط مخصوص یک گوش خاصه. مردای زندار معمولاً جمله هایی رو فقط به دوست دختر پنهونیشون میزنن، نه به زنشون. حرفایی مثل تو همونی هستی که همیشه دنبالش بودم، یا با تو آرومم، که ظاهرش عاشقانه است ولی پشتش اغوا، وابسته سازی و یه بازیه. واقعا چرا اینا رو به زنش نمیگه؟ چون دنبال رابطه‌ایه که مسئولیت نداشته باشه، نه یه عشق واقعی. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما اون دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله کنارش هم روشن کن تا ویدیوهای بعدی من رو هم از دست ندی و ببینی. اگه دوست داری ویدیوهای کوتاه و جذاب رو ببینی بیا این اینستاگرام، منتظرتم. لینک رو براتون گذاشتم. یه پیام قشنگم برام تو کامنت ها بنویس، بگو کدوم جمله برات آشنا بود یا چه تجربه ای داشتی. کامنت ها رو همه رو میخونم. ممنون و پیام های شما به من انرژی میده. حالتون خوب باشه.